سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. ما اومدیم به یکی از خوش آب و هواترین مناطق ایران، اومدیم به طالقان و میخوایم یکی از روستاهای قشنگش رو به شما تو این ویدیو نشون بدیم. پس مثل همیشه همراه ما باشید. طالقان یکی از شهرستان‌های استان البرز توی رشته کوههای البرز در 90 کیلومتری شهر کرج و 130 کیلومتری شهر تهران. یه منطقه کوهستانی که قدمت خیلی زیادی از نظر تاریخی داره و دارای آب و هوای کوهستانیه. طالقان دارای روستاهای خیلی زیادیه و بالای 80 تا روستا داره. ما هم الان توی روستایی هستیم به نام روستای میر. یه روستای خیلی زیبا و بزرگ در ارتفاع 1800 متری از سطح دریا که میخوایم بریم کمی توی این روستای خیلی زیبا قدم بزنیم و اینجا رو به شما نشون بدیم. همونطور که بهتون گفتم اسم این روستا میره. میر به معنای بزرگه و این روستا از تهران حدود 152 کیلومتر فاصله داره. زمستون‌های خیلی سردی داره و تابستون‌های معتدل و دما حدود 33 درجه در گرمترین زمان روز تو تابستون میرسه. این روستا دارای باغ‌های زیادیه. زبان مردم طالقان و همچنین همین روستای میر به زبان تاتی هستش. زبان تاتی تقریبا خیلی نزدیک به گویش مازندرانیه، اما یه تغییراتی هم داخلش داره. آب و هوای روستای میر باعث شده که سالانه گردشگران زیادی به این روستا بیان و از طبیعت زیباش و آب چشماش استفاده کنن. البته این روستا اقامتگاه یا هتل نداره و بکر بودن خودش رو حفظ کرده. اگه میخواین به اینجا بیاین راهی نداره جز اینکه چند ساعتی بیشتر تو این ده نباشین، یا اینکه اگه چادر دارین میتونین بیاین در قسمت بالایی ده، جایی که دیگه خونه نیستش، اونجا چادر بزنید و شب رو اونجا بمونید. البته این روستا یه حموم خیلی قدیمی هم داره که قدمتش بالای 300 ساله که به اوایل دوره قاجار برمیگرده و از اهالی هم یک سری داستان‌های ترسناک هم راجع به این حموم گفتن که من حتما میرم و داخل اون حموم رو بهتون نشون میدم. روستای میر حدود 100 خانوار داره توی تابستون. البته بیشتر مردمش
پاییز و زمستون به دلیل اینکه اینجا امکانات کمه و هوا هم خیلی سرده، توی شهرهای کرج، تهران یا حتی بعضی از شهرهای شمالی ایران سکونت دارن و زندگی میکنن. ولی تابستون به دلیل آب و هوای خیلی خوبی که داره به اینجا میان. اگر میخواین به روستای میر بیاین، بهترین مسیری که میتونم بهتون پیشنهاد بکنم اینه که از اتوبان کرج قزوین وارد آزادراه جدید هشگرد طالقان بشین و به مرکز طالقان بیاین. از مرکز طالقان هم باید با توجه به اون تابلوهایی که هستش به سمت روستای میر بیاین که حدود 40-45 دقیقه از مرکز طالقان تا این ده فاصله است. اینجایی که دارین میبینید سقف حمومه و این هم یه تابلویی هستش که توی ورودی حموم گذاشتن. این حموم توی سال 1384 توی تابستونش توی فهرست آثار ملی ایران ثبت شده. بریم داخلش هم بهتون نشون بدم. اینجا قشنگ احساس خنکی به آدم دست میده. از اهالی روستا که سوال میکردم، داستانهای همونطور که بهتون گفتم داستانهای جالبی رو از این حموم تعریف میکردن. اینجا هم سقف این قسمت هستش. اینجا رو میگفتن توی قدیم توی این حوضی که میبینید آب بوده و اینجا مردم لباس خودشون رو در می آوردن و یه گوشه میذاشتن و میرفتن به قسمت اصلی حموم. اینجا هم ورودی قسمت اصلیه که اونطور که تعریف میکردن پر از بخار میشد. الان که داستانها رو میدونم حقیقتا یه خورده اینجا ترسناکه و بیشتر از 300 ساله که اینجا قدمت داره. این هم قسمت اصلی حموم هست. اون قسمتی که شما میبینید داخلش پر از آب بوده، بهش میگفتن خزینه و از اینجا آب رو بر میداشتن و بعد روی خودشون میریختن و میشستن. اینجا قسمتی بوده که آب سرد بوده. میگم داستانهای خیلی جالبی از این که اینجاها خیلی از اهالی ده در قدیم به قول ما ایرانی ها از ما بهترون یا جن رو دیده بودن و اینکه الانم که من اینجا هستم، حالا شاید تاثیر اون صحبت‌های اهالی باشه ولی فضای سنگینی داره. برای همینی که زیاد به این حموم بالای 300 سال نرسیدن. این سنگایی هم که اینجا میبینید که میبینید خیلی هم بزرگه، برای همون هولوش 300-400 سال پیشه.
این درختی که دارین نگاه میکنید که خیلی بلنده یه درخت گردوی خیلی قدیمیه که قدمتش مثل حموم حدود 300-400 سال هستش. تنه خیلی بزرگی هم داره. بریم از نزدیک تنش هم ببینیم. واقعا درخت با اصالتیه. واقعا هم هوای عالی داره و هم طبیعت خیلی زیبایی. جای همتون خالی. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. ما همیشه سعی میکنیم که جاهای قشنگ ایران رو بهتون نشون بدیم. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بنویسین. ممنونم از اینکه خیلی حمایت میکنید. مثل همیشه مواظب خودتون باشین. تا ویدیو دیگه، خداحافظ.